على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا. قیمت دنیا. ای آنی که به مصیبت دیگران خرسند می شوی، آیا تو کفالت و ضمانت داری که چنین مصیبت به سر تو نمی آید؟ و تو از هر گونه مشکلات و سختی رها می یابی، البته می دانی که نداری، پس چرا به مصیبت دیگران خرسند می شوی؟ در حدیث صحیح پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند: اگر دنیا در نزد الله به مانند قنات پشه قدر می داشت، کافران را آب نمی داد. یعنی در حضور خداوند این دنیا از قنات پشه هم بی‌قدرتر است. اگر قدر و منزلت دنیا این است، پس کشتار و وحشانیت و ناآرامی ها از بهر چیست؟ سعادتمندی این آرامی را در نفست، در آینده ات، در اهلت و زندگیت حس کردن است. و این همه در ایمان و رازگی الله تعالی به تقدیرات نیک و بد و قناعت و صبر جمع کرده شده است. پس برادری عزیزم، در غم دیگران خوشحال مشو. این از صفت مردان نیست و مردی مسلمان حقیقی باش. و هرگاه که برادری مسلمانت را مصیبت زده دیدی، آن را دلبرداری بکن و در کارهایش یاری برسان. و اگر نتوانی، دعای در حقش دریغ ندار. حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد